بسم الله الرحمن الرحیم. خدمت شما عزیزان هموطن، بینندگان عزیز و ارجمند شبکه کلمه و برنامه گفتگو عرض سلام و ادب دارم. از خداوند متعال خواهان و خواستارم هر کجای این کره خاکی که تشریف دارید وقت پرخیر و خوشی رو داشته باشید، سلامت و سربلند باشید. بله عزیزان هموطن، متاسفانه جغرافیای ما با توجه به اینکه دهه‌ها هستش در اسارت یک نوع فاشیسم سیاسی که بوده، امروز به جایی رسیدیم که وطن عزیزمون قابل زیست نیست برای ماها. گروهی مهاجرت کردن، عزیزان زیادی رو ما از دست دادیم و ایران تبدیل شده به یک نوع زندان بسته‌ای تقریبا در کلیات خودش و استاندارد زندگی در تمام ابعاد خودش به پایین ترین سطح خودش رسیده. اگر ما بخوایم مقایسه رو داشته باشیم با استاندارد زندگی در کشورهای نیمه پیشرفته تقریبا، یا خود با استاندارد زندگی که خودمون تعریف کنیم، عرضم به حضور شما، انسان احساس کنه که کرامتش حفظ شده. بله، دلیلش هم چی بود؟ دلیلش هم همانطور که عرض کردم، دلیلش هم همین فاشیسم ایدئولوژیکه. حالا فاشیسم یک کلمه ایتالیایی هستش به معنای ناسیونالیسم افراطی، اما اگر تعمیمش بدیم در بعد سیاسی به معنای اینه که گروهی، جریان سیاسی بیاد و ایدئولوژی خودش رو تعمیم بده یا خود تحمیل کنه بر جامعه و دیگه تمام سیستمی که میچینه بر اون اساس نهادینش کنه. قانون اساسی رو که تدوین میکنه در راستای تحمیل ایدئولوژی رژیم باشه و دیگه سیاست هایی که میشه طراحی میشه و استراتژی هایی که گذاشته میشه دوباره در همین راستا هستش. این میشه یک نوع فاشیسم سیاسی. و ایران ما هم در این دهه‌های اخیر جدای از نام و نشانهایی که داشته سیستم‌های حکومتی، در کردار یک نوع فاشیسم بوده که گروهی اومدن حالا نام و نشانهایی که به هر حال متنوع بوده خودشون رو تحمیل کنن بر جامعه. اما نتیجه چی شد؟ نتیجه از دست دادن جان عزیزان بسیار زیادی از این جغرافیا که ما میتونیم بگیم کمتر دیده میشه خانواده ای از ایران که داغدار نباشه، که جان عزیزش گرفته نشده باشه. اینکه گروه زیادی مجبور بشن مهاجرت کنن و زندانیان سیاسی رو که ما هم داریم و متاسفانه این حقیقتا جای شرم داره. یک سیستم سیاسی، یک نظام در این عصر، در سال 1404، در سال 2026 میلادی شما در کشوری زندگی کنی که زندانی سیاسی داشته باشه. چرا؟ چون زندان تنها همون دیواری نیست که به هر حال و دیوار میله نیست. زندان سیاسی به معنی سرکوبه یا خود ترور حقیقت هستش، ترور صدای حق خواهی هستش و ترور امر به معروف و نهی از منکر سیاسی هستش. و این بسیار شرم‌آوره اگر حکومتی هم ادعای اسلامی کنه امر به معروف و نهی از منکر سیاسی رو ترور کنه. چرا؟ اون وقت اون حکومت خود حکومت رو یک اله قرار داده و مردمان رو مجبور میکنه در راستای این که به عبودیت اون اله در بیان. آقای خمینی مگر چه چیزی گفت؟ گفت حفظ نظام از اوجب واجباته. این اوجب واجبات رو از کجا آورده؟ این دستاورد سیستم های فاشیستی هستش که در نهایت چه کار کردن؟ ایران رو به یک ویرانه‌ای تبدیل کردن. ایران رو به کشوری تبدیل کردن که بسیاری ها مهاجرت میکنن و آنهایی هم که هستن، کسایی که صداشون بلنده، خب در داخل زندان ها عزیزان هموطن دیگر خب زندگی روزمرهشون رو با هزاران بدبختی و تحقیر، چه در بعد سیاسیش باشه، چه در بعد حقوقیش باشه، چه در بعد خصوصا اقتصادیش باشه، که درد مشترک امروز جامعه ایرانه، روزانه زندگی خودشون رو سپری میکنن و برای نان شبشون خودشون رو به هر در و دیواری میزنن و این یعنی زیر گرفتن کرامت
انسان. بله، امروز موضوعی رو پیشنهاد کردم که حقیقتا خب حالا اگر بیان بگن مردم ایران تهران سقوط کرد، تهران به معنای سیستم حکمرانی، این رو باید برداشت نکنید. خب شما چه پیشنهادی رو دارید، چه سیستمی رو میخواید برای آینده کشورتون که نقطه شروعی بشه این ویرانه‌ای که امروز ثمره دهه‌های حکومترانی فاشیستا بوده که به یک ویرانه تبدیل شده، شما اون رو دیگه شروع کنید آبادش کنید. آبادی به این معنا شروع کنید انسانها آزادیش، حق تعیین سرنوشتشون محترم شمرده بشه، قدم به قدم سعی بشه عدالت همه جانبه رعایت بشه و انسان احساس کنه بله به عنوان یک انسان کرامتش حفظ میشه، حقش تا اندازه رعایت میشه، خصوصا حقوق اولیه. خب این هایی رو که اگر ما میخوایم که ایران تبدیل بشه به خانه امنی، که من همیشه این جمله رو تقریبا کم و بیش میگم حتی در جلسات خصوصی هم به خانه امنی. امن یعنی وقتی که از امنیت صحبت میکنی تنها امنیت جانی نیست، امنیت ابعاد بسیار بسیار وسیعی رو داره. امنیت اقتصادی یکی از اوناست که نان شب رو داشته باشی. امنیت بهداشتی یعنی این که شما دیگه هر کسی مریض شدی به هر حال بتونی سیستم بهداشتی مدرن باشه، شما بتونی بدون هیچ ترس و لرزی این امنیت رو داشته باشی که سیستم کمکت میکنه. مثلا سوئد شما میری سیستم بهداشتی پول بسیار اندکی رو میدی که اگر بری مثلا یه مغازه‌ای بخوای چیزی باش بخری چیزی نمیشه، ولی دکترت همه چیز تقریبا رایگانه. چطور آیا ما نمیتونیم به اونجا برسیم؟ یا خود سیستم آموزشیش، مثلا همین سوئد رو من مثال میزنم دوباره. من فرزندانمو که میفرستم اینجا، جدای از این که زبان مادریشون هم بهشون تدریس میشه، ولی در مدرسه مثلا نهار بهشون داده میشه و گاهن هم گلایه بسیار زیاد میکنن، نهارمون هم خوب نیست. یعنی اگر نگاه کنی به استاندارد غذا، سعی میشه غذا به شیوهی باشه که کودک رشد کنه و این رو تا سال آخر دبیرستان اینطوره. خب کشوری که اگر نگاش کنی از لحاظ وضعیت منابع طبیعی، نعمتهای خدادادی، گمان نکنم، یعنی مطمئنم زیر 10% نعمتهای خدادادی ما رو داره. خب چرا اینها به اینجا رسیدن و چرا ما نتونیم؟ این یکی امنیت البته گفتم، امنیت بهداشتی، امنیت درمانی، امنیت اقتصادی، امنیت سیاسی. شما برو به مثلا نخست وزیر که بالاترین مقام سیاسی کشوره، هر چیزی دلت میخواد بگو، نهایتا اینه که بیان بازخواست کنن چرا این رو گفتی. ولی اگر حرفهای مؤدبانه بزنی، هر چیزی رو میخوای بگی کسی نمیگه آقا جان چرا این رو گفتی تو. مثلا آزادی بیان، آزادی سیاسی وجود داره، این امنیت به این معنا هستش. خب ما چطور میتونیم ایران رو از دست فاشیسم رها کنیم، از دست تمامیت خواهان رها کنیم، حالا به اسم قوم، به اسم مذهب، به اسم یک ایدئولوژی سیاسی، به اسم یک خانواده و یک فرد؟ این قدسیت های بیجا رو تنها کسی که مقدسه خب خداوند متعال خالق آسمان ها و زمین هستش و تنها کسی هم که معصوم پیامبران خدا در مسئله وحی هستند. هیچ کسی عرضم به حضور شما معصوم نیست. چطور میتونیم به اون درجه از رشد برسیم؟ خب اگر ما کشوری رو میخوایم که به خانه امنی برای ماها تبدیل بشه، امنیت به معنای کلمه در بعد اقتصاد، سیاست، حقوق، بهداشت، درمان، آموزش، محیط زیست و غیره برای ماها تأمین بشه، اینها نتایج یک سیستم کارا، تندرست و علم محور، عدالت نگاه، انسان محور هستش. چطور میتونیم این ارکان این سیستم رو ما با هم بسازیم؟ سوالیه، در این توپ در میدان یکایک ما هست. همش گلایه کنیم آقا جان فلان جریان اینه، فلان جریان اینه. خب خود ماها چی میخوایم؟ کجاییم؟ چه بخوایم چه نخوایم؟ خب یه مسئله رو داریم در زبان فارسی خودمون، هر چی رو که بکاریم همون رو درو میکنیم دیگه، مگه غیر از اینه؟ و از این بالاتر یه سنت خدایی هست که خداوند متعال در قسمتی از آیه 11 سوره مبارکه رعد میفرماید
بعد اعوذ بالله من الشیطان الرجیم ان الله لا یغیر ما بقوم حتی یغیروا ما بانفسهم. خب خودمون رو تغییر دادیم، مثلا از دموکراسی صحبت میکنیم، آیا تحمل میکنیم طرف مخالف بدون اینکه حرفاشو قطع کنیم بشنویم چی میگه؟ مثلا خیلی ساده، من خیلی ساده و ابتدایی از چیزای ساده ابتدایی گفتم. این رو تحمل رو داریم یا نه مرگ میفرستیم، یا نه فحش و ناسزا نثارش میکنیم، یا نه قدرت که داریم شعار مرگ فحش و ناسزا هم تبدیل میشه به حکم اعدام، مگر غیر از اینه؟ خب آنچه رو که داریم از آسمان که برامون نازل نشده، از آسمان راه نور نازل شده ولی ما چقدر بهش متمسکیم؟ آنچه که امروز داریم خب دستاورد خودمونه. خب فردا میخوایم چطور سیستمی رو بذاریم که از همه این دردها ما نجات پیدا کنیم، خلاص بشیم؟ این در دست خودمونه، غیر از این نیست. من امروز میخوام روی مفاهیمی که و گاهنم البته همه یک حرف رو میزنن ولی نمیدونم چرا همه با هم در تضادم هستن. شما اگر نگاه کنید این جریان‌های سیاسی خودمون همه از دموکراسی صحبت میکنن. خب چرا با هم نمیسازید؟ با هم نمیسازید. ببخشید من یه حرفی رو میزنم، حالا بیادبی هم نباشه، بعضی از این رهبران جریان ها سطح سیاسیشون خیلی پایینه. خب لیست بیاید روی خط برنامه با هم صحبت کنیم. چطور؟ میگم آقا جان با هم بسازید. خب من چطور بسازم؟ اگر من بسازم میرفتم تو حزب اون یکی میبودم. نه، بفهم این همه احزاب در کلان مسائل استراتژیک نسبت به در یک جغرافیا باید با هم بسازن. این یک واجب سیاسیه. وقتی از کلان مسائل استراتژیک یک جغرافیا صحبت میشه دیگه چپ، راست، دینی، غیر دینی نمیمونه. اونها روی اون کلان مسائل باید با هم بسازن. مثلا خود همین دموکراسی رو که میگید آیا روش به توافق رسیدید؟ من گمان نمی کنم و این رو هم تحدا می کنم در میان این جریان ها. چرا؟ چون اگر این رو روش توافق کرده بودن یا خود این رو در بعد سیاسی بهش معتقد بودن دیگه مرگ نمی فرستادی بر طرف مقابل، بلکه خب میذاشتی حرفش بزنه، گوش میکردی، مناسب بود به هر شیوه گوش میکردی و این رو تو برنامه سیاسی خودت ازش استفاده میکردی. اگر خب انتقاد جدی بود این رو سبب رشد برنامه سیاسی خودت میکردی. اگر انتقاد بی جایی بود طرف خاص خودش رو خالی کنه، مثلا ببخشید دور از روی شما یه چیزی بگه، خب گفته دیگه، حق خودش، انسانه، حرف خودش رو زده. ولی ما این رو نداریم. خب همه از حقوق بشر صحبت میکنن، اینم خیلی عجیبه. خب کنوانسیون های حقوق بشر با کنوانسیون قاهره که خیلی این رو ازش صحبت نمی کنن، همش 15 کنوانسیون با میثاقهای الحاقی که وجود داره، همش هم در کلیات خودش جمعش کنی میشه همون مسئله کنوانسیون اصلی، به جز این کنوانسیون های قشری هم که اومده، مثلا کنوانسیون حق کودک و غیره. خب این کنوانسیون ها که همه ازش صحبت میکنی چطور میشه در بعضی از مسائل جزئی با هم نسازید؟ مثلا همه از حقوق شهروندی برابر هم صحبت میکنن ولی وقتی یکی میگه آقا جان مثلا من سنیم، من کردم، من بلوچم، حرف خودش میزنه، تهمت، مرگ نثارش میشه. یعنی چی؟ من از چیزی میترسم و ترسی هم که وجود داره، این ترسم بیجا نیست، حقیقتا ما همه بترسیم، اونم اینه که دوباره کلاه سرمون بره و کلاه سرمون خواهد رفت اگر خودمون عالم به مسئله نباشیم، خودمون هوشیار نباشیم، خودمون به اون درجه از رشد فکری سیاسی نرسیم که احزاب رو خودمون مدیریت کنیم، مسئولین رو بتونیم راحت بیاریم پایین و ببریم بالا، اینا کارمند استخدامی خودمون باشن، نه بشن فرعون ها. چه اگر این مسئله رو ما اگر این علم رو نداشته باشیم دیگه زیر این اسمهای مختلف دوباره کلاه سرمون گذاشته میشه، دوباره ویرانه ای رو که ما داریم، ایرانی که متاسفانه به ویرانه تبدیل شده، این پروژه تخریب ادامه خواهد یافت. مگر آقای خمینی که اومد مگر مردم ایران نگفتن استقلال آزادی؟ خب جمهوری اسلامی کسی هست با اینا مخالف باشه؟
حالا عملکرد جمهوری خمینی که نه جمهوری نه اسلامی، عملکرد رژیم آقای خمینی کاری کرده که همه میگن آقا جان مرگ بر جمهوری اسلامی. منظورشون همین عمل کرده. ولی کسی نمیگه خب حالا طیفی وجود هم به اسم جمهوری خواهان. مگر جمهوری اگر بده شما چرا عمل میفرستی بر جمهوری اسلامی مثلا؟ خب آیا اسلامی که ما میشناسیم ما بهش افتخار میکنیم، ولی که عملکرد رژیم آقای خمینی رو ما میگیم این رو باید به تاریخ فرستاد. این نراتیو جمهوری داره، نراتیو اسلامیت داره. منظورم چیه؟ دو اسم بسیار مهم، یک دین آسمانی رو آقای خمینی یدک کشید، اسلامی که پیامبر خدا، حالا لازم نیست برید سریعا تاریخ رو نگاه کنید، خیلی مسائل روشن میشه. پیامبر خدا مسلمان و غیر مسلمان رو در مدینه سعی کرد روی دستور مدینه کاری کنه که حقوقشون رعایت بشه. برید بخونید. در زمان خلفای راشدین نمونه ها بسیار فراوانه، اما نمونه‌ای که همه شنیدین حرف طلایی امیر المؤمنین فاروق امت عمر رضی الله تعالی عنه که از کی میخواید مردمان رو به بندگی بکشید در حالی که مادرانشون آنها رو آزاده زاییدند. این خروجی قضاوت بود بین فرزند یکی از اقالیمش، اقلیم مصر یک اقلیم بود، جلوی چش خودتون بیارید. یک فرد مسلمان محمد پسر عمرو و عاص با یک فرد قبطی که مسلمان نبود، یعنی شهروندی. خب این تونستن، یعنی این اسلام تونست. و بعد نگاه کنید پیامبر خدا بلال حبشی رو، یه برده بود، یه رنگین پوست بود، عرضم به حضور شما، به در بعد اجتماعی به طبقه اجتماعی که اصلا براش حسابی باز نشده بود، برده بود دیگه، از کشور دیگه بود، از قوم دیگری بود، بر بالای کعبه فرستاد، مؤذن خودش کرد، مؤذن ندای آزادی کرد. چطور شد این اسلام این کارو کرد؟ و فرمود سلمان من اهل البیت، سلمان فارسی رو، گابان کردی رو. سلمان فارسی به هر حال خب جاش تو تاریخ معلومه. و این اسم فارسی رو هم یدک کشید، پیامبر حذفش نکرد. این تنوع آیه ای از آیات خدا در خلقت انسانیش، مگر نمیشد حذفش کنم. گابان کردی رو، این کردی رو داره تو اسم خودش دیگه یدک میکشه. و بلال حبشی رو. خب چطور شد این تنوع و تکثر محترم شمرده شد، حقوقش رعایت شد، اسلام خمینی نشد؟ اسلام خمینی چه کار کرد؟ فتوای جهاد علیه مردم کرد رو صادر کرد که خب مسلمانن، ملت مسلمانیه. چطور شدیم؟ میخوام به اونجا برسم فردا یکی دیگه نیاد به اسم جمهوریت، به اسم دموکراسی، به اسم عرضم به حضور شما حقوق بشر کلاه سرمون بذاره. خب اگر سرمونم بذاره از ماست دیگه، بر ماست، غیر از این نیست. ما نمیتونیم مسئولیت رو از خودمون برداریم. کلکم راع و کلکم مسئول عن رعیته، یعنی همه ما، کلکم راع، همه ما مسئولیم. خب حق من چیه؟ میخوام چطور این حقمو به دست بیارم؟ حالا ما به عنوان فرد و به عنوان جامعه اگر هوشیار بشیم دیگه نمیایم خدایانی رو برای خودمون درست کنیم، دیگه نمیایم پرستششون کنیم. پرستش که شاخ و دم نداره عزیز بنده. پرستش هم این که میگیم طرف در ولایت ذوب شده، خب طرف در ولایت دیگه ذوب میشه. مشکل ما خب باید این رو یک نوع هوشیاری سیاسی در خودمون درست کنیم. این هوشیاری سیاسی بعداً انعکاس پیدا میکنه در احزاب هوشیار، و این احزاب هوشیار قانونی رو تدوین میکنن که متناسب خواهد بود با همون سطح هوشیاری جامعه. این مفاهیمی از دموکراسی، کنوانسیون‌های حقوق بشری و غیره منعکس میشه اون وقت به درجه حسب درجه انعکاسش در قانون اساسی. چون یادمون نره عمود یا خود فقره پشتوانه اصلی هر سیستمی همون قانون اساسیشه، قوه مقننشه. این قانون سیستم قانون اساسی
در بازی بعدا دیگه مثلا قوه قضاییه که میاد مستقل باشه میگیم تفکیک قوا، خب میاد از قانون دیگه کارش رو انجام میده حسب قانون. قوه مجریه میاد چیکار میکنه؟ حسب قانون حرکت میکنه. خب بعد این میاد این قانونی که ما تدوین کردیم و خداها رو به هر حال زدیم، انسانها رو برابر کردیم در بعد حقوقی، میخوایم شاهکار کنیم. بعد از 400 سال پیامبر خدا فرمود انسان الناسو در مثل دانهای شانه یکسانن. خب میخوایم این حدیث رو دیگه عملیش کنیم. شاه خودم که نداره، خیلی عقب افتاده ایم. زمان رسول صلی الله علیه و آله خلفای راشدین شد، اروپا خصوصا اروپای غربی و آمریکا و غیره تونستن این کار رو انجام بدن. حالا توی مسلمان هیداد و فریاد کن بگو مرگ بر این و مرگ بر اون، نه، تونستن عدالت رو در ابعاد مختلف خودش تا اندازه زیادی عملی کنن. همینی که تو میری میگی به بالاترین رئیس سیستمشون هرچی دلت میخواد میگی، کسی نمیاد بگه آقا جان چه کاره ای، و اگر تابعیت اون کشور رو داشته باشی تمام حقوقت هم محفوظه. خود این یعنی ارزم به حضور شما یعنی عدالت. خود این یعنی که زمان رسول صلی الله علیه و آله طرف یخش میگرفت نمیگفت رسول الله، میگفت ای محمد حق منو بده. یعنی بالاترین دیگه قدرت رسول صلی الله علیه و آله با یک نگاه اگر میگفت به فاروق امت این کار رو انجام بده، حضرت عمر مثلا یا اصحاب رسول صلی الله علیه و آله دیگه همه چیزشون رو قربانی رسول صلی الله علیه و آله و پیامش میکردن. اما طرف یخه مبارک رسول صلی الله علیه و آله میگرفت حقمو بده ای محمد. خب به فقرش ببینید حق چیه مثلا ضایع شد. و وقتی که هم وفات فرمودن چی رو بر جای گذاشت؟ یه پیام بزرگ، عدالت رو بر جای گذاشت، انسان رو به مقام انسانیت رساند. چرا؟ اون وحی که برش نازل شد عملی شده بود. چطور؟ مردم هوشیار شده بودن. فعلم انه لا اله الا الله. حالا یکم دینیش هم کنیم. این مفاهیم مهمه در زندگی روزانمون معنی پیدا کنه، فرد و جامعه. خب این پیام رو گرفته بودن و فهمیده بودن. ما باید بگیریم این مفاهیم رو. اگر نه مثلا بیاری میگید خب آقا جان شما چرا با فلان جریان مخالفید؟ خب من آقا جان مخالفم، این هی مرگ میفرسته بر اون، مرگ میفرسته بر این، شب و روز فحش و ناسزا میگه. نه، این جریان میگه حق و حقوق برابر. خب این تناقض داره دیگه، نمیشه. حالا مفاهیمی که از خیلی سریع من میخوام برم، این اسمایی رو که هست همه بهتر از بنده میدونید، فقط جهت یادآوریه. دموکراسی خیلی ازش صحبت میشه. خب دموکراسی چیه؟ اصلا ببینیم این جریان ها از خودمون به عنوان فرد چرا همش بگیم این و اون؟ تمرکز و فوکوس خود روی انسان خودش باشه. چنین انسانی حاسبوا انفسکم قبل ان تحاسبوا، به نظر این فرمایش فاروق امته. خودتو محاسبه کن، ببین کجای کاری. آقا جان این از بر ما، از ماست که بر ماست. این یه واقعیتیه. من هی بیام بگم این اون کارو انجام داده، این حزب این کارو انجام داده، نمیدونم رژیم خمینی این کارو انجام داده فلان. خب چه کاره خودتو؟ خب ما کجاییم در این معادله؟ ما وقتی معنی پیدا میکنیم عالم به مسئله باشیم. ساده بگم پروژه مدیریت کشور خودمون در فرمانش دست خودمون باشه و اینم با علم میشه. تو باید رانندگی داشته بدونی که بتونی یه ماشین رو حرکت بدی، جاده به هر حال راه تو بلد باشی، مقصدت معین باشه. خب این دموکراسی بعد تماس است. سلام بر شما عزیز هموطن، در خدمتتون. بفرمایید. بعد از اون وارد مسئله دموکراسی میشن. بفرمایید عزیز هموطنم. و علیکم السلام و رحمت الله. خسته نباشید. شما هم همچنین. بفرمایید. ممنون، سلامت باشید. به بار بنده ما همه مردم ایران بایستی برای آینده کشورمون همونطور که شما اشاره کردید یک سیستم داشته باشیم. حالا این سیستم چطور باشه؟ من خدمتون عرض میکنم لااقل کم کشورهای دوروبر خودمون رو نگاه بکنیم که ببینیم کدومشون موفق بودن و وقتی که موفق بودن سیستم حکمرانی در کشورشون چی بوده. شما اشاره کردید به دموکراسی. بله، دموکراسی در اصل و وجودش از
فرمان الله سبحانه تعالی میاد، یعنی همون دستوری که برای همه انسان ها نوشته و فرستاده. ولی خب یک چیز هم هست که بایستی مردم اینو قبول داشته باشن. ولی متاسفانه من اینطور عرض میکنم خدمت شما که مردم کشور ما این باور رو اولا خیلی کم دارن، باور به این که واقعا اسلام تنها دینی است که میتونه هم انسان سازه، هم برای آبادی دنیای انسان و آخرت انسان مهم و کارگره. و اگر این رو قبول ندارن، لااقل ببینن، نگاه کنن، همونطور که عرض کردم کشورهایی که موفق بودن، همین کشورهای دور بر خودمون که به قول معروف دستیابی بهشون یا سفر کردن بهشون راحت تره تا کشورهای مثل اروپا یا آمریکا یا حتی مثلا آسیای شرقی. می‌بینیم مثلا کشور امارات هست، کشور بحرین هست، کشور عمان هست، حتی کشور عربستان. ببینید مثلا کشورهای منطقه ما یک چیزی دارن، نفت، گاز، که کشور ایران هم داره. ولی واقعا ببینید چرا این کشورها با این ثروت خدادادی به هر صورت رشد رسیدن، مردمشون در رفاه هستن، ولی کشور ما نیست. من یک دلیل خدمتون عرض میکنم از این که دروغگویانی که به هر صورت اومدن در کشور ایران حکومت کردن، تنها حربه‌ای که در دست داشتن، تنها وسیله‌ای که در دست داشتن همین بوده که این ثروت رو چپاول کردن و مردم ما پیجو نبودن. یعنی به هر صورت نرفتن دنبالش، یعنی نگفتن حق ما از این ثروت کجاست. حالا نمیدونم به چه دلیل این کارو کردن، آیا از ترس خودشون بوده و یا از اینکه واقعا براشون اهمیت نداشته. ولی من الان خدمتتون عرض میکنم اکنونم اگر هر سیستم دیگری به جای این شیاطین انسان نما در لباس تشیع صفوی بیاد جایگزین بشه، حالا هر اسمی روش میذاری، ولی مردم از آنها سوال نکنن، یعنی نپرسن و پیگیر حقوق خودشون نباشن، مطمئناً بدتر از این سیستمی هست که الان بر کشور حاکمه. ببینید ما در این 47 سالی که این رژیم جنایتکار بالای سر ما بوده حکومت کرده، سیستم های انتخاباتی به هر صورت جور و جور و گوناگون گذاشته. حساب بکنید مثلا اول سیستم انتخابات برای ریاست جمهوری بود، بعد برای نماینده، حالا کم کم رفت برای شورا، برای دهیار و اینا. حالا شما ببینید، من در شهر خودمون این تجربه داشتم، اگر یک نمایندم اومده و حتی اگر شورا اومده، فقط گفتن میاد این جیب خودش رو پر میکنه، این سخنو گفتن، یعنی اکثر مردم اینو گفتن، ولی با این احوال رفتن بهش رای دادن و این بوده مایه این که واقعا این ملت پسرفت بکنه. اکنون هم همین جریان هست، وجود داره. اگر وقتی که مردم ما واقعا پرسشگر نباشن و دنبال حقوقشون نباشن و چشم بسته و گوش بسته برن نماینده هایی رو بفرستن به جایی که خودشون باور دارن اونجا دزدی میکنن، و وضع از این بهتر نخواهد شد. و من یک چیز دیگه میخوام خدمتتون عرض بکنم. اگه مردم ما واقعا اسلام رو نمیشناسن در کشور و بهاش غریبه هستن، خب چرا شما اکثرا اینطور هستید که گوش به حرف انسانهایی میدید که مسلمان نما هستن؟ یعنی چطور میگم، من ندیدم واقعا در کشور خودمون انسان دلسوزی در لباس یک مسلمان، در لباس یک عالم، پای منبر رسول الله صلی الله علیه و سلم حرف به درد بخوری برای این ملت بزنه. و اگرم بوده، بله چرا، و بوده همین رژیم جنایتکار فلفور اونو اعدام کرده، اونو دست به سر کرده، زندانی کرده، شکنجه کرده، یا اون شخص تونسته واقعا از کشور فرار بکنه. و این قضیه هم هست که واقعا همین عدم مطالعات درست مردم در مورد حتی اسلام و حتی در مورد سیستم سیاسی که بخوان برای کشورشون داشته باشن وجود نداره. این باعث شده که ما یک کشور ثروتمند عظیم 47 سال واقعا فقط درجا بزنیم. و من فکر میکنم این واقعا از خود مردم باید شروع بشه و شروع بکنن به مطالعات و برای خودشون یک سیستم درست پیدا بکنن که ببینن واقعا کشوری با این سیستم درست پیشرفت کرده و این مردم هم پیرو این سیستم باشن. و الا شما هر کس رو حساب بکنید بیاد رهبر بشه، اینا کارگر نیست، فقط مردم هستن که میتونن برای آینده این کشور عظیم تصمیم بگیرن و سرنوشتشون رو عوض بکنن. من اگر سوالی دارید من در خدمتتون هستم. خیلی ممنون. نه بنده سوال خاصی رو ندارم، ولی اگه خواستید بگید از کجای ایران هستید و سیستم دلخواه خودتون برای آینده ایران چیه، ولی در عرض 1 دقیقه انشاءالله. خواهش میکنم. من کرد هستم، از کردستان ایران هستم، از شهرستان مهاباد، و من برای خودم سیستمی رو غیر از اسلام قبول نمی کنم. و بازم عرض کردم
مردم ایران میتونن تصمیم بگیرن. من به عنوان یک مردم ایران میتونم تصمیم بگیرم. من عرض کردم اگر شما اسلام رو نمیخواید، خب نگاه کنید ببینید کشورهای منطقه چطور پیشرفت کردن، لااقل سیستم اونا رو کپی بکنید. خب من این دیگه ارزی ندارم خدمت شما. زۆر باشە کاکە گیان سەر چاو گەلێک سپاس بۆ بەشداربوونت. سپاس بۆ ئێوەش چاوتان ماز دەکەم کاتێکی خۆشخواگەدار بێ. ئامین. السلام علیکم ورحمة الله وبركاته. علیکم السلام کاکە. بله عزیزان هموطن، یعنی کلیت فرمایش این بیننده مونه که خب خودمون باید هوشیار باشیم و ببینیم وضعیت رو، به هر حال وضعیت رو نگاه کنیم و چه سیستمی میتونه به درد بخور باشه. حالا من وارد موضوع میشم. این دموکراسی که همش صحبت میکنیم، این عزیز بیننده البته گفت خب سیستم مورد پسندیشون اسلامه، ولی این سوال مطرحه، این اسلامی که خب آقای خمینی هم اسلام گفت، فلان هم اسلام میگه، علان هم اسلام میگه، در بعد حقوقی سیاسی مثلا پیامبر نگاه بفرمایید اومد مدینه نگفت که، یعنی نگاه بفرمایید حق مطلق هم هست، نفرمود که من رسول الله صلی الله علیه و سلم هستم و دیگه هرچی من میگم تبعیت کنید. دستور مدینه رو نوشت و خلفای راشدین هر کدومشون اومدن اجتهادات خودشون رو داشتن. یعنی سیاست مقدس نیست، سیاست هنر روزه برای مدیریت جامعه. این که در نهایت یک آیه قرآن، قسمتی از یک آیه قرآن، آیه 25 سوره حدیده، قسمت 5، لیقوم الناس بالقسط، یعنی انسان ها بتونن دیگه خودشون برپا کننده یه قسط و دادپروری باشن. خب این قسط و داد و عدالت رو چطور میشه عملی کرد در این جغرافیایی که این همه تنوع و تکثر رو داره؟ باید به برنامه سیاسی تبدیل بشه، از کلیگویی بیرون بیایم. خب حالا دموکراسی چیه؟ اینا که همشون میگن دموکراسی آقا جان، ولی گاه هم بر هم مرگ میفرستن. اگر دیدید جریانی گفت دموکراسی و در مقابلش فحش و ناسزا داد، مرگ فرستاد، این یک جریان توتالیته، مستبد و دیکتاتور دروغ میگه. لازم نیست مطالعه عمیق انسان داشته باشه. یعنی این دموکراسی خودش اینه که تو تنوع و تکثر رو قبول کنی، حرف دیگران رو زیر نگیری. اگر چنین کرد یعنی این خود ضد دموکراسی. خب این دموکراسی چیه؟ خود شما بهتر از بنده میدونید، ولی سریع من سعی میکنم ارکانش رو نگاه کنم. یعنی حکومت مردم، دموس مردم و کراتوس یعنی قدرت، و حکومت اصل مسئله یعنی قدرت حاکمیت مردم باشه، که هر حکومتی میخواد بیاد روی کار از مردم منشأ قدرتش باشن، یعنی مردم انتخاب کنن. در اینجا حکومت و سیستم، جدای حکومت و سیستم رو ما باید بدونیم. حتی که سعیم که الان مسلمان ها، خود ما ها، نگاه کنید تو قرآن، اطیعوا الله و اطیعوا الرسول و اولی الامر منکم. خب چرا اطیعوا و اطاعت کنید اومده این فعله از خداوند متعال و از خود پیامبر دوباره اطیعوا اومده، ولی از مسئله اولی الامر منکم نیومده. اطیعوا الله و اطیعوا الرسول سیستمه، این مطلق اطاعتش، ارکان، حرمت کرامت انسان، عدالت، همه اینها. و عرضم به حضور شما، ولی اولی الامر منکم حکومت ها هستن. ابوبکر اومد و رفت، عمر اومد و رفت و هکذا، و عصر و زمان ها فرق میکنه. حتی جغرافیا ها هم امروز که ما تقسیمات جغرافیایی رو داریم، هر جغرافیای حال و وضع خاص خودش رو داره. اولی الامر منکم میشه حکومت. ما سیستم رو بهش نیاز داریم، سیستمی رو که انسان رو محترم بشماره، یعنی دموکراتیک باشه. یعنی اگر بیایم به زبان امروز صحبت کنیم، دموکراتیک باشه. بعد دیگه مثلا شما امروز میایید مثلا آقا جان فردین رو انتخاب میکنید، بعد از 4 سال میبینید که این دیگه خب کشور رو نابود کرد، میاریش پایین، اونو انتخاب میکنید. اینا حکومت ها هستن، میان و میرن. خب این یعنی قدرت مردم، یعنی مردم بیاد بتونه انتخابات کنه. من با این بیننده کردمون از کردستان از مهاباد مخالفم، از کردستان که صحبت فرمودن که فرمود رژیم انتخابات داشته. انتخابات نداشتیم، ما انتصابات داشتیم. چرا؟ چون هیچ وقت مثلا در کردستان رو حتی شما که در کردستانی، کرد نتونست نمایندگان راستین خودشون معرفی کنه. شما اگر بیایید نمایندگان رو معرفی کنید، باید احزاب مختلف رو داشته باشید. هر حزبی میاد نماینده‌های خودش رو میفرسته. برای مثلا شهر مهاباد شما در کردستان حالا چندین حزب وجود داره، هر حزبی میاد آقا جان میگه این کاندید منه، مردم بهش رأی بدید. ولی اینطور نبود. شورای نگهبان فیلترش و به هر حال انتصابات بود.
قدرت مردم یعنی معنای خودش رو داره، انتخابات آزاد. خب این یعنی چی؟ این مشارکت یعنی انتخابات آزاد. و این انتخابات آزاد مثلا در مسائل در این کشورهای پیشرفته مسائل رو به رفراندوم میگذارن، ببینن مردم چی میگن. مثلا در مورد این که مثلا شما مثلا در سوئد آیا میخواید پول به این واحد پول اروپایی تبدیل بشه یا خود پول واحد پول سوئد بمونه؟ نه، مردم گفتن همین بمونه مثلا. و مسائل دیگه، مثلا یه جایی این کشور به ناتو ملحق بشه یا خود نه خب نمیشه. آره گفتن میشه. و عرضم به حضور شما برای اینکه به اینجا برسید خب مردم به احزاب و نهادهای مدنی و غیره نیاز دارن، چیزی که ما نداریم. مثلا تمرین کار حزبی هم نکردیم. حزبم میاد اونجا خودش میشه یه فرعونی. رکن دوم چیه؟ حالا در این انتخابات آزاده، همانطور که هر شد. حالا نمونه کردستان رو میاریم، بلوچستان رو میاریم. آقا جان تو این مناطق یا هر جای ایران احزاب بیان برنامه خودشون رو معرفی کنن، کاندیدای خودشون رو معرفی کنن و مردم در یک انتخابات آزاد و بدون هیچ ترسی بتونن رأی بدن و چیکار کنن؟ کاندید خودشون رو انتخاب کنن. این یعنی امر به معروف و نهی از منکر سیاسی در نظر بنده. چرا؟ طیف‌های مختلفی میان برنامه ارائه میدن، خب منم انتخاب میکنم، خدا بهم عقل و چشم و گوش داده و نگاه میکنم، میخونم، نیازهای خودم رو میبینم، کدوم برنامه به نیازهای من میتونه جواب بده، خب اون انتخاب میکنم. 4 سال نمیدونم چقدر بهش وقت میدیم، برنامهش عملی شد نشد پایینش میاریم یکی دیگه. اینطور تمرین میشه و اینطور این جامعه ها پیشرفت کردن. راکت نموندن. آب که راکت بمونه دیگه آب نمیمونه، یک چیز بسیار خطرناکی میمونه. جامعه هم همینطوره. خب حالا قبل از اینکه ادامه بدم در این زمینه یک پیامی را از واتساپ بخونیم. عزیزی نوشتن که با سلام استاد گرامی، ایران کشور کثیرالملل است و در درجه نخست نیازمند نظام حکومتی است که تمام ملت‌ها در آن از حق مشارکت و تصمیم گیری برخوردار باشند. دقیقاً به اونم میرسیم. من یک قسمتی از برنامه رو به اون اختصاص دادم که چطور میشه. حالا شما کاش شاید بفرمایید که مثلا سیستم پیشنهادی خودتون چیه. یکی از نکاتی که مهمه در سیستم آینده بهش توجه بشه اینه که چطور میشه تنوع خلقت انسانی رو در جغرافیای ایران محترم شمرد. بلوچ رو به خاطر جرم نانوشته بلوچ بودنش کرد، ترکمن، عرب و دیگران رو سهمشون اعدام، تحقیر، تبعیض نباشه. چطور میشه؟ سیستم باید جواب بده. این حکومت ها جواب نمیدن. حکومت ها میان و میرن، یادمون نره. سیستم باید جواب بده. سیستم ماندگاره. وقتی ما به این درجه از رشد سیاسی رسیدیم، دنبال سیستم بودیم، دنبال شخص نبودیم، دنبال حزبی نبودیم، نگاهمون باز باشه، عمیق باشه، دوربین باشه، یکی از مسائل مهم اینه. خب بعضی از جریان‌ها هستن اصلا طرف لکنت زبان میگیره بگه ملت بلوچ، نمیتونه. دیرو پریوز میگه طایفه، عشیره، نمیدونم از قبیله، اصلا میمیره بگه مثلا ملت. خب چرا؟ این میدونه که این ملته. خب حداقل یک کتابی رو خونده دیگه، در بعد جامعه شناسی بری بخونی تعریف ملت واضحه. چرا؟ میخواد اینا رو حل کنه در یک روایت اجباری که ایران رو ازش تعریفش کرده، ایران رو به اون. صریح من صحبت میکنم، همه فارس بشن، همه شیعه بشن، خروجی این همه فارس بشن، همه شیعه بشن، شده این ایران. دقیقاً همینه. این یکی از ولی سیستم، سوال اینه کدوم سیستم میتونه به این جواب بده. و بعد فرمودی چنین حکومتی نباید، حکومت نه سیستم، چنین حکومتی نباید بر پایه یک ایدئولوژی خاص بنا بشه. درسته، حکومت‌های ایدئولوژیک جواب نمیدن. دنبال سیستمیم نه حکومت. اطیعوا الله و اطیعوا الرسول و اولی الامر منکم. اولی الامر منکم حکومت ها هستن، سیستم ها میمونن. در سوئد ما سیستم داریم، سیستم داریم که دموکراسی و کنوانسیون حقوق بشر یک قانون اساسی بسیار مدرن داره. حکومت ها میان میرن. یه پادشاهی هست که بیگار نخست وزیر براش
سخنرانی رو می‌نویسه بیاد پارلمان افتتاح کنه، سخنرانی رو که نخست وزیر براش نوشته بخونه و بره خونه. رئیس کشورم، رئیس سیاسی کشور نخست وزیره، یا سیستم های جمهوری، پارلمانیش، ریاستیش، کدوم میخوای سیستم؟ بعد دیگه اینا حزب میان و میرن. الگوهایی که پیشتر در ایران تجربه شده از شما پادشاهی هم خوب سویدن پادشاهیه. کی میگه پادشاهی بده؟ به اینم میرسم. ما در خیلی از مسائل داریم فریب میخوریم. یا پادشاهی مثلا سیستم بریتانیای کبیر پادشاهیه. همون پادشاهی بریتانیای کبیر گفت به اسکاتلندی ها بودجهتون هم میدیم، برید میخواید رفراندوم کنید برای استقلالتون، با تمام امنیت برگزارش کنید. برگزار کردن، مردم گفتن ما نمیخوایم. ولی طرف حالا مشکل داره در میخواد بگه من پادشاهی و دموکراسی و حقوق بشر، ولی نمیتونه بگه ملت کرد. چند حزب کردی رفتن یک ائتلافی رو شکل دادن که دیگران هنوز موندن با هم سلام علیکی بکنن. اینا رسیدن به یه ائتلافی، گفت خب میخواست لشکر بکشه، ارتشش رو بفرسته اونجا. اینا میگه پادشاهی. این پادشاهی مطلقه، این همون و انا ربکم الاعلی است، این فرعونیسمه. این مفاهیم رو ما باید بشناسیم. خب و از جمله پادشاهی درسته، پادشاهی مطلقه جریان سال 1357 خودمون مردم گفتن نه. حکومت‌های دینی ما نداشتیم. حکومت‌های ایدئولوژیک شیعه سیاسی، تازه اگر یکمی منصف باشیم اکادمیک صحبت کنیم، شیعه هم نبوده. فهم آقای خمینی، این ولایت فقیه رو برید بخونی، خیلی از علماشون رد میکنن. حالا من تماما با فکر شیعه در بعضی مسائل مخالفم، ولی ما مسلمانان مشترکات زیادی داریم. ولی حکومت دینی نبوده، یک حکومت ایدئولوژیک که مایه‌اش از شیعه گرفته. و نظام‌های در همسایگی ایران، مارکسیستی، کمونیستی، اینا هم ایدئولوژیک بودن. این مارکسیست کمونیستا اینا دنیا رو خراب کردن. کارهایی که مارکسیستا با جامعه بشری کردن هیچ کسی نکرده. برید بخونید استالین چه کارها کرد، مائو در چین چه کارها کرد. حالا میگی چین پیشرفت کرد، از مائویسم گذر کرد، غیر مستقیم گذر کرد، خصوصا در بعد اقتصاد آزاد و مسئله کاپیتالیسم و اینها رو دیگه شروع کردن. انور خوجه با آلبانی چه کار کرد، پل پوت، نمیدونم، و نظام‌های دیگه کمونیستی مناطق خودمون اینا افتضاح بودن. اگر مارکس امروز میبود اینا رو تکفیر میکرد. کارآمدی لازم رو نشان نداده و دیگه نمیتونه آنها را به عنوان گزینه‌های مناسب مطرح کنه. اصلا و ابدا به عنوان گزینه‌های مناسب. بله، حکومت آینده، عرضم به حضور شما من مخالف این واژه هستم. ما به حکومت نیاز نداریم، ما به سیستم نیاز داریم. فریب نخوریم. ما به سیستم نیاز داریم، ما به خونمون نیاز داریم. آقا جان ما باید یه خونه رو بسازیم، بعد دیگه دکوراسیونش رو چطور می‌خوایم بکنیم این مسئله سلیقه‌ایه. شما باید خونه تو داشته باشی. خونه یعنی سیستم. این خیلی خیلی مهمه. خیلی این رو اشتباه میگیریم و این یکی از تلاهایی هستش که بعضی از فاشیستا ازش استفاده میکنن که ما دچارش بشیم. برای همینه مثلا گروهی دنبال یه شخصن، یاد میکنن اون شخص دیگه ناجی مهدی موعود مسیحه که دوباره به کره زمین اومده نجات بده. نمیگیره طرف سیستم رو، داره یه الهی رو آگاهانه ناآگاهانه اونجا میذاره. خب دوباره اله رو گذاشته، یعنی چه کار میشه؟ یعنی باید عبودیت شروع بشه. حکومت آینده، سیستم آینده باید به گونه‌ای طراحی شد که تمام ملت‌ها درسته و گروه‌های ساکن در جغرافیای ایران به رسمیت شناخته بشن. چطور؟ جواب سوال اینه چطور؟ کدوم سیستم؟ و منافع آنها را به طور برابر در نظر بگیره. چطور؟ کدوم سیستم میتونه این کار رو بکنه؟ تحقق چنین هدفی بدون ایجاد یک نظام خودتون ها جواب دادید. بدون ایجاد یک نظام فدرال دشوار است. خب شما میخواید کشور رو تجزیه کنید. فدرال اینا نمیگن. میایم به این مسئله میرسیم. نه تجزیه نیست، تجزیه قدرته. درسته ما تجزیه میکنیم، نمیخوایم یکی بشه فرعون تو تهران بگه آقا جان تو بلوچستان این کار رو بکن. تو حق داری، تو حق نداری به زبان بلوچی بخونی، باید با زبان من بخونی. تو حق نداری اصلا استاندار منطقه خودتون قانون محلی داشته باشی، باید من حسب مزاجم و هژمونی که دارم، استراتژی که دارم، که استراتژی اینه تو بعد ذوب بشی فارس دیگه، بشی شیعه، من برات میذارم. فدرالیسم یعنی این رو از این میگیره، قدرت رو میده به مردم بلوچ. مردم بلوچ حسب وضعیتی که دارن اونجا چه کار میکنن؟ اونجا در چارچوب اون جغرافیا مدیریت میکنن منطقه خودشون رو.
خب بعد شما فرمودید درسته، حالا راه رو پیدا کردید که در اون تحقق چنین هدفی بدون ایجاد یک نظام فدرال دشوار است، اصلا شدنی نیست. نظامی که در آن همه ملت‌ها در سطح برابر در اداره کشور مشارکت داشته باشند و در عین حفظ وحدت. خب فدرال وحدت جغرافیایی رو تقویت میکنه. فدرالیسم یعنی تقسیم قدرت، تقسیم مدیریت کشور، نه تقسیم جغرافیایی. حالا اینایی که میگن تجزیه کشور یا نمیدونن، خب کسی هم که ندونه این سطح سیاسیش، سطح سعادت سیاسیش این باشه، این رو بعد ممنوع کنی حرف بزنه در باد سیاست. یا میدونه میخواد فرعونی رو برای ما بسازه که این دیگه باید خوابش رو ببینه. البته اگه بتونه هم بخوابه، چون هوشیاری مردمان ایران به درجه‌ای هستش که خواب رو بر بعضیا بسیار آشفته میکنه. خب نسبت به کل ایران احساس مسئولیت به درست‌سازی کن. درسته. پیام دیگر اومده عزیزان اتاق فرمان، اینو بخونم به نظر این در بله این رو خطابم به بعضی ناسیونالیسم افراطی هست که مشکلشون اینه که هر کس حقش رو بخواد میشه تجزیه طلب. درسته، شما هم بله نمیگم از کجا. خیلی خوش اومدید. دقیقا همینه. ناسیونالیسم افراطی که از این یک فرم، این فاشیسم ناسیونالیسم افراطی، فاشیسم از کلمه ایتالی، خب یعنی ناسیونالیسم افراطی این یک فرم نظام ایدئولوژیکیه و میخواد خودش رو سیستم جا بده. این بسیار خطرناکه. این یعنی حکم اعدام برای اون جغرافیا. نظام‌های ایدئولوژیک وقتی خودشون رو مثل نظام خمینی، وقتی مثل نظام قبلش، وقتی خودشون رو به عنوان کره شمالی، وقتی خودشون رو به عنوان سیستم معرفی کردن، جا انداختن، دیگه و انا ربکم الاعلی دیگه اونجا تطبیق میشه و این یعنی مردمان به عبودیتش برن. خیلی خطرناکه. و تهمت میزنن، حرف که بلد نیستن، تهمت میزنن، قدرتدار اعدام میکنن. این دوتا راه رو بلدن. در زمانی که قدرت دارن تهمت میزنن، فحش میدن، ارزم به حضور شما حسب قدرتشون چاقو میزنن، نمیدونم چماقدار میشن و بعد دیگه احکام اعدام و غیره شروع میشه. خطابم به بعضی ناسیونالیسم افراطی هست که مشکلشون اینه که هر کس حقش رو بخواد میشه تجزیه طلب. کاش فقط همین بود. هر کس درباره درد و رنجش صحبت کنه میشه تجزیه طلب. برید یکم تاریخ بخونید. کی قفقاز رو به روسیه داد؟ کی بحرین رو از ایران جدا کرد؟ کی خراسانات رو از ایران جدا کرد؟ کی سمرقند بخارا رو باخت؟ کی و چندین نقطه. بله کی؟ کرد بود، بلوچ بود، عرب بود، ترکمن بود، اهل سنت ایران بود. داره برو بخون. مثل این بیننده که میفرماد همش مرکز نشین ها بودن. بله اگر میتونید برید از اونها بازرسی کنید. شما اصلا میدونید ما تو بلوچستان به خاطر یک لقمه نون زنده با گازوئیل سوزونده میشیم. بعد میگن از اسلام مایه نذارید. شما اصلا میدونید چقدر از علما و مولوی های ما اعدام شدن. کمی ببرید این متن بالا جا اتاق فرمان. من نمیتونم اینجا عرضم به حضور شما. بله از کی تا حالا حکومتی که به صحابه و همسران پیامبر فحش و ناسزا میده شده خلافت اسلامی به گفته بعضی ها؟ کشور اسلامی از کی تا حالا شرک علی پرستی شده کشور اسلامی؟ خودتون از اسلام مایه نذار. اینها از وقتی که اومدن فقط مسلمان کشتن. حالا میگه بلوچستان، کردستان و غیره. آیه قرآن که نمیتونن از ایران جدا بشن. بعد با این افکارتون انتظار داره کسی تو فکر استقلال آزادی نباشه. شما که تحمل شدید درد و رنج کسی رو ندارید اشتباه میکنید. میخواید که کل دنیا ایران باشه. به هر حال هر کس ضعیفتر باشه راحت میشه بهش برچسب تهمت زد. مگه غربی ها در مورد رسانه این کار رو نکردن؟ اگه کل گروه هایی که اینها میگن تروریست با هم حساب کنیم، قتل هاشون به گرد پای آمریکا و شوروی چپ کمونیست غیره نمیرسه. البته این گروه ها در موقعیت جنگی و تدخل کشورهای مختلف به وجود آمدن، اما اینها از هزاران کیلومتر اونورتر میان با پررویی تجاوز، قتل عام، نسل‌کشی میکنن و خودشون رو فرشته و مدافع میکنن. همین خدا نابرابرها تازه به دوران رسیده که اینقدر ادعا دارن.
خب وقتی در تاریخ حداقل 99% مردم دین باور و مذهبی بودن، پس راحت میشه جنگ ها رو گردن دین مذهب انداخت. اما با این وجود برای این خیلیش مونده، خیلی طولانیه این متن. بله، حالا پیام عزیز ما اینه که آقا جان ما حقمون رو میخوایم، به ما تجزیه طلب نگید. ما از دردمون صحبت میکنیم، به ما تجزیه طلب نگید. خب کسی که از دموکراسی رو بهش باور داشته باشه، از این جست بگیرای دموکراسی ما باید خطابشون کنیم. حالا از جمهوری خمینی ما دیگه گذر کردیم که نه جمهوری نه اسلامی، ببخشید. خب این آزادی بیان رو میرسیم. حالا ارکان دموکراسی رو ادامه میدیم. یوتیوب اگرم باشه میریم خدمتشون. ممنون اتاق فرمان. خب حاکمیت قانون، این رو خیلی من بهش این مهمه. بله نظراتی هم توی یوتیوب هست، انشاءالله چیز میکنیم، منعکسش میکنیم. خب حاکمیت قانون اصل هر سیستم قانونه. قانون فقرات عماد هر سیستمیه. ما میخوایم زندگی راحتی رو داشته باشیم، باید قانونمون خیلی بتونه امنیتمون رو تأمین کنه. هر کسی نیاد بشه خدایی، هر کسی نیاد بشه بتونه فتوای قتل و کشتار رو صادر کنه، هر کسی نیاد خیلی به آسونی بیاد حقوقمون رو زیر بگیره. قانون بشه سایش و بر همه افراد جامعه به اندازه مساوی سایش باشه، یعنی هیچ کسی در مقابل از قانون برتر نباشه. این خیلی خیلی مهمه. و خواسته های اساسی من جمله بیننده‌ای که در مورد فدرالیسم صحبت کرده بود، این باید قانون باشه، بشه ارکان قانون. اگر نه نمیشه. خود دموکراسی، ارکان دموکراسی باید بشه قانون. کنوانسیون های حقوق بشری بشه قانون. اون وقت دیگه کسی نمیتونه بشه خدا. بله این خیلی خیلی مهمه. و بعد تفکیک قوا. حالا قوایی که ما داریم، مثلا قوه قضاییه، میگیم آقا جان تفکیک قوا باشه. خب مگر حالا ما قوه مجریه و ارزم به شما مقننه و قضاییه رو نداریم در سیستم فعلی؟ ولی کدوم یکی از این قوا هستش که مستقله؟ اصلا مستقله تو خوابش هم نه. چرا؟ چون اصلا ما قانونمون درست نیست. چرا؟ چون سیستم نداشتیم. یک نظام، یک رژیم، حزب به اسم جمهوری اسلامی اومد، یک حزب ایدئولوژی خودشو کرد سیستم. این نباید دوباره بشه زیر نام و نشان دیگری. ولی اگر ما قانون مدرن رو داشته باشیم، دموکراسیش در نهادینه بشه، حکومت ها بیان و برن، خب همه در مقابل قانون یکسان باشن، اون وقت تفکیک قوا و قوه قضاییه در این قانون نهادینه بشه که مثلا قوه مجریه میاد چیکار میکنه؟ خب مجری قانونه، نمیتونه از قانون تجاوز کنه. پارلمان آزاد، نظام تشریعی میاد یخش میگیره. با یکی از کارهای قوه تشریعی چیه؟ و پارلمان هر کشوری میاد بازخواست میکنه رژیم رو، حکومت رو. حکومتی که مردم انتخاب کردن، تو وعده هایی رو دادی، انتخاب شدی، این کارت قانونی، این کارت غیر قانونیه. قوه قضاییه، قاضی ها اصلا سیاسی نیستن و حق هم ندارن سیاسی باشن. میان چی کار میکنن؟ حسب قانون اساسی میان میرن و کارهایی رو انجام میدن، حکم قضاوتشون رو انجام میدن. تفکیک قوا خیلی خیلی مهمه. آزادی های اساسی، خب دموکراسی بدون این آزادی ها اصلا معنی نداره. این آزادی چی؟ آزادی بیانه. حالا ما هیچی نگفتیم، طرف گفت من بلوچم، گفتن تجزیه طلب. گفت آقا جان منو سوخت برم کردید، وضعیت رو این ترور حرمت انسانی ملت بلوچه. تو تجزیه طلبی. طرف سنی میگه آقا مسجدمو نبند، عالممو نکش، وهابی تروریست. آزادی بیان باید باشه، آزادی رسانه باید باشه، مردم بتونن حرفشون بزنن، آزادی تجمع، آزادی عقیده، آزادی احزاب. این سیستمه. حکومت ایدئولوژیک بیاد، همه باید یک حزب بشن. یادتونه البته فدرال ما برامون گفتن، روزنامه که هست مستند شده، همه به حزب رستاخیز بپیوندن. عجب. و بعد همه بهشن حزب جمهوری اسلامی. و بعد دیدیم حزب کارگزاران فلان و نمیدونم اینها احزاب، اینا خودشون برای بازی دادن مردم. دموکراسی یعنی این. در سیستمی که آزادی بیان نباشه، آزادی رسانه نباشه، آزادی تجمعات نباشه، آزادی احزاب نباشه، آزادی عقیده نباشه که خدا
به ماها داده ولو شاء ربک لجعل الناس امة واحده. به پیامبر میگه این رو. به نظرم آیه 118 نمیدونم سوره هوده. خدا نخواسته تو میخوای به زور مردم رو مسلمانش کنی، خب این معنی نمیده دیگه. اراده که خدا به انسان داده در این مسئله مختار تو ازش میگیری، خب دیگه این نشد. حالا کسایی که هستن فاشیسم به اصطلاح مسلمان اینا هستن دیگه و دیگران زیر نام و نشانهای دیگری کار میکنن. بعد حقوق بشر و حقوق شهروندی، حالا هی طرف میاد همه حرف و ذکرش میگه حقوق شهروندی برابر. بگی این حقوق شهروندی برابر رو برام ترجمه کن میمونه. میگه اگر گفت دموکراسی یعنی بگو جاوید، حالا بگم مثلا جاوید شاه آقا جان جمع کن، مثل اینکه من بگم همین دیگه خمینی لبیک یا خمینی دیگه، اینه فقط اسمو عوض کردی. شرم داره خدایی خودش. مردم رو چی میدونید یعنی شما؟ بعد حقوق شهروندی برابر رو میگید. بلوچ بیچاره، کرد بیچاره، عرب، ترکمن، این اهل سنت، فارس اهل سنت رو حقشو میخواد. فارسی حق اهل سنت حقش چیه؟ شما ممنوعش کردید از مسئله سیاسیش. حالا درست حقوق ملیش هست، حقوق فرهنگیش رعایت میشه، ولی به سبب حقوق مذهبیش زیر گرفته میشه. حقوق سیاسیش هم به خاطر مذهبش زیر گرفته شده. ولی چه کرد و عرب و ترکمن رو دیگه اصلا انسان حسابشون نمیکنید. حقوق برابر رو ترجمه کن. بگو عزیزم جمع کن، جمع. از خدا بترس اگر مسلمانی. بعد در این سیستم حکومت هم باید پاسخگو باشن. سیستم دموکراتیک خیلی آسون تو میای یخه رئیس رو میگیری، رئیس حزب رو میگیری، میتونی بری دادگاه شکایتش کنی، نمیترسی از کسی. تو سوئد برو از نخست وزیر شکایت کن، خیلی آسون میکشیش دادگاه. خب یا حق با تو یا نیست دیگه. کسی هم نمیگه آقا جان چه کار کردی. و خودت این سیستم امنیت تو حفظ میکنه. به حکومت اجازه نمیده حق تو رو زیر بگیره. ما این دوتا رو با هم اصلا این دوتا رو بفهمیم، بگیریم. مشکل اینه که ما نمیگیریم. بعد میاد یک حزب ایدئولوژیک میاد خودش میکنه سیستم، حالا چپ راست مذهبی هر چی هست، میگه خودش میکنه سیستم، یعنی خودش میکنه فرعون و انا ربکم الاعلی. دیگه باید تو عبودیت تو انجام بدی. بعد انتظار داری در چنین سیستمی شما حقت رعایت بشه، انسان محترم شمرده بشی؟ نه. تویی که هنوز موندی خودتو یک عکس رو بالا گرفتی، عکس یک شخص رو، چه انتظاری رو داری؟ تو برنامه‌ای رو نداری. برنامه چیه مثلا؟ خب اگه دموکراسی میگی دموکراسی اینه. دموکراسی شخص نیست. من به نظرم نمیرسم اینو باید به برنامه هفته آینده موکولش کنم، چون خیلی هم ماها رو میخوان گول بزنن. آقا جان تو پادشاهی سوئد رو داری. پادشاهی سوئد من یه برنامه خاص روش میرم. خب گردش مسالمت آمیز قدرت این دموکراسیه. حکومت‌های ایدئولوژیک وقتی میگی حکومت این راه رو بهت نمیده. جمهوری اسلامی اومد دیگه تموم شد، فتوای جهاد صادر کرد، قتل و کشتار صادر کرد و امروز اعدام‌ها، زندانی سیاسی، جنگ تحمیلی بر کشور، جنگ بر کشورهای مسلمان، این همه مهاجرت، این همه انسان کشی، این همه تخریب کشور، در هر بادی که نگاهش میکنی ثمره چیه؟ گردش قدرت نبوده، گردش مسالمت آمیز، یا خود من میگم گردش اکادمیک قدرت نبوده. آب راکت شد آب نمیمونه، میشه منبع انواع باکتری ها که یه جور هر کسی ازش بنوشه دیگه میمیره. سیستمی که ایدئولوژیک میشه، حکومتی که میشه سیستم راه رو برای گردش اکادمیک و مسالمت آمیز قدرت میبنده. عکس رو بردار دیگه، بگو هی جاوید این جاوید اون. شرم داره تو بخواید این کار رو انجام بدی. نمیدونم، شاید گوشه دلارها چشاتو بسته باشه. خب انواع دموکراسی ها رو، این خیلی جالبه. اون بیننده اولمون که گفته بود فدرالیسم، برید بخونید پیشرفته ترین دموکراسی در کجاست. برید بخونید. و این جریان هایی که میگن دموکراسی ولی دیگه رگ گردنشون کلفت میشه و میمیرن و منم میگم بهشون موتو من غیظکم، از خشم خودتون بترکید و برید چون شما سربار جامعه هستید. کشور سوئیسه.
این کشور سوئیس چرا دموکراسی مستقیمه؟ چرا؟ چند ملت درش زندگی میکنه؟ اینو من بارها گفتم. ولی هستن از این فاشیستای مدرن که یک لباس دیگری رو پوشیدن، اصلا از سوئیس صحبت نمیکنن، میاد از آلمان صحبت میکنه، میاد از فرانسه صحبت میکنه، خصوصا از این اسلام ستیساشون، میاد از لایسیته صحبت میکنه، از سکولاریسم صحبت نمیکنه. هوشیار نباشیم وضعمون از این بدتر میشه. خب چرا از سوئیس صحبت نمیکنی؟ مدرن ترین دموکراسی رو داره. اینو من نمیگم، برید تحقیقات علمی رو نگاه کنید. اگر نشد بیاد زنگ بزنید، من تو برنامه وقتم بهتون میدم. چرا؟ چون فدرالیسم درش هست. این 4 تا ملت که یکیشون تقریبا 2% کمتر رومانی ها با هم جمهوری فدرال سوئیس رو تشکیل دادن. به همین دلیله. چی دلیلی؟ فدرالیسم چیه؟ تقسیم مدیریت کشور، اعتراف به هویت‌های متنوع. راه چاره اینه. نمیخوای عکس بالا بگر هی بگو جاوید. خب شاید تو بردگی رو بخوای عزیز من، ولی دیگران نمیخوان. و این حالا یوتیوب رو بعد یوتیوب رو هم بریم یک کمی ببینیم پیام ها چیه. سلام استاد قاسمی، نمیدونم برای من اومده، من قاسمی نیستم، باسمی هستم. خسته نباشید. در برنامه توتراشن یک خانم از فامیل های بله خیلی که مولانا تابعات چه کار کردن برای مردم. بله اسم کسی رو نیارید. در حال از فامیل های یک شخصی داشت صحبت میگه که مولانا عبدالحمید تابعات چه کار کردن برای مردم. رضا پهلوی سپاهی برای مردم کار کرده، این را نمیبینن کورند. یک خب 2 مولانا عبدالحمید امروز سردمدار حق‌خواهی مردمان ایرانه. خیزش ژینا که شروع شد ایشون داره ادامه میده. آقای رضا پهلوی من نمیدونم چه کار کرده. این آخرش که دیدم چه کار کرده، این قمزنها و این فاشیستا رو تو اروپا را انداخته، مرگ بر این و مرگ بر اون و از هیچی نشده. حالا با قرآن و با خدا و با پیامبر دیگه جنگشون شروع شده. مرگ بر کرد و مرگ بر بلوچ و لشکرکشی بر علیه کردستان. چرا؟ چون ائتلاف کردستانی شروع شد، اومد تو پارلمان سوئد نیومد. 2 تا حزب فاشیست اینجا تو سوئد، 2 تا نماینده از این حزب‌ها، یکیشون که از نتانیاهو خیلی بدتره، گفت که و یک ایرانی نجات پرست از این حزب افراطی سوئد دعوتش کردن توی خونه اتاق کوچک تو پارلمان سوئد و اصلا رسمی نبود. تو آلمان هم کسی استقبالش نکرد. این احزاب تجزیه طلب کرد و بلوچ تو پارلمان اروپا راه دادن. مریم رجوی رو اینجا راه دادن. چه کار کرد؟ رهبر دوران گذرتون کردید، عکسشو بالا بگیر جاوید. این آقا جاوید نتونست یک اجماع ملی رو درست کنه. تو وقتی میگی رهبر دوران گذر باید سعی صدر داشته باشی، باید بتونی تنوع و تکثر رو ببینی، باید براش برنامه داشته باشی، باید جمع کنی این تنوع و تکثر رو بر حد اقل هایی برای جامعه ایران، سیستم آینده. و اون وقت دیگه مقبولیت بین المللی پیدا میکنی. هیچ جا راه نمیدن. مصطفی هجری اومد، رهبر حزب دموکرات، تو پارلمان اروپا صحبت کرد. من تو برنامه خودم آوردمش. شما رو تو پارلمان سوئد هم راه ندادن. تو آلمان هم کسی از استقبال نکرد. ماشاءالله جزاکم الله خیر استاد عزیز. بله ماشاءالله بر شما. ایشان این تبلیغ را میکنه که بعد رضا پهلوی برگرده. خب آقا جان حق خودت تبلیغ کنی برای هر کسی. من مشکل با فاشیسم دارم. من دشمن فاشیسمم. حالا میخواد کرد باشه، اهل سنت باشه، مهم نیست. اسما برای بنده مهم نیست. من دنبال یک سیستمم برای ایران، دنبال یک شخص نیستم. خب کسایی شاید رشد نکردن هنوز، دوست دارن رعیت بشن. آقا جان من میخوام آزاده باشم، لا اله الا الله، تنها خدا رو میپرستم، هیچ اله دیگری رو نمیپرستم. سیستم هم باید داشته باشیم. با سیستم، با شخص درست نمیشه. ایران با عوض کردن نام و نشان ها درست نمیشه. با جا انداختن یک سیستم مدرن درست میشه. نمیدونم فهمش مشکله؟ مگه گوشه دلارها چشم کسی رو کور کرده باشه؟ کدوم مردم ایشان و پیشنهاد اطلاعات وقت و بله برگرده، چون مردم صداش کردن. کدوم مردم صداش کردن؟ من منکر نیستم جریان سلطنت با وجود تمام نقدهای جدی که من برش دارم، قسمتی درصدی از مردم ایران باش هستن و محترمه
باید رعایت بشه، اما تو خوابش هم نباید این اجازه رو به خودش بده که خودش رو تحمیل کنه. قمه کشی و فحش و ناسزا، این فقط خودتون رو تخریب میکنید. بیاید برنامه سیاسیتون رو ارائه بدید. برنامه‌تون چیه برای ایران؟ بفرمایید. مردم صداش نکردن. برید نگاه کنید، ایران اینترنشنال گندگویی کرد، ایران اینترنشنال کلیپ ها رو تحریف کرد، BBC هم همین کار رو انجام داد. اما مردم، من که میدونم تو کردستان یه نفرم صداش نمیکنه که هیچ، 100% باهاش دشمنن. بلوچستان هم همینطور، عربستان ایران هم همینطور، ترکمن صحرا هم میتونم همینطور. فارسای آزادی خواه رو که باشون در ارتباطم، احزاب و جریان‌های مختلف که بسیار زیادن، اینها هم 100% باهاش مخالفن. مجاهدین خلقم که باهاش مخالفه. خب واسه همینه میگه مرگ بر این و مرگ بر اون و مرگ بر اون. این تزیه طلب این چیه؟ این شد برنامه سیاسی. این میشه حکم اعدام. این تکفیرت کرده تو. حالا تئوریاً بعد قدرت بگیره چی؟ گردن تو میزنه. آیا ما میخوایم چنین حکومتی رو داشته باشیم؟ خب یعنی میخوایم دیگه کشور رو نابود کنیم، خودمون رو با دست خودمون بکشیم. بله، یک بیننده دیگه نوشته درود بر خاندان ایرانساز پهلوی. بله، نمیدونم. خب درود. ولی این نشد درد مردم ایران. کدوم ایران رو ساختن؟ چرا مردم سال 57 بیرونش انداختن؟ حالا برنامهش چیه؟ کجای دنیای کشور ساده گفت آقا جان بیا من ازت استقبال میکنم رسمی؟ کدوم ایران ساز؟ بله، خواست همه ملل رو فارس کنه، شکست خورد. اینو منظورتونه؟ ایران یعنی فارس یعنی شیعه؟ اینو باید به گور ببری. خیلی سریع باید صحبت میکنم من. و مردمان دیگر این اجازه رو نخواهند داد. دوباره سیاست پادگانسازی، سیاست اسیمیلاسیون، این استراتژیتون، این رو باید به گور ببرید. این فرعونیسم باید به تاریخ فرستاده بشه. باید بفهمید، حرمت نگه دارید انسانها رو، حقوقشون رو رعایت کنید. اگر نه خب دیگه برنامه دومی هم هست، وقتی خودش ازش پرده برداری میشه، ولی اون وقت تو ضرر میکنی. خب بریم جلو. این دموکراسیه. حالا این پیام هایی بود در یوتیوب، برگردیم به واتساپ اگر پیامی اونجا بود. حالا جمهوری، بعضیا میگن جمهوری رو میخوایم. خب آقا جان، جمهوری تو با جمهوری خمینی چه فرقی رو داره؟ من میخوام به اونجا برسم. این بیننده کردم از مهابات صحبت فرمودن، یه قسمت های جالب بود. اینه که ما تا زمانی هوشیار نشیم، همین شعار نفری رو میدیم، شعار شخصی رو میدیم، برنامه نداریم. میری تظاهرات میکنی، چند نفر رو دنبال خودت میکنی، هم اسلام هم قرآن همه فدای ایران. آخه شد برنامه. مرگ بر کرد، مرگ بر فلان، مرگ بر چپی، مرگ بر ملا، مرگ بر نمیدونم سفاس، فاسقشون هم کردی حکم داد. این شد برنامه سیاسی. یا دیگری غیر از این که فقط خودش میبینه. این نشد برنامه سیاسی. این جمهوری رو که هم حالا در مقابل پادشاهی خواهان هست، در مقابل دیگران هست، جمهوری چیه؟ خب جمهوری یک نقطه که در تضاد با، که متاسفانه اینطور هم نیست در بعضی از کشورها که این ادعا رو میکنن، تو خود همین کشور نظام فعلی ایران، رژیم فعلی ایران، جمهوری یعنی ضد موروثی، یعنی نباید دیگه موروثی باشه. حضرت عمر هم که ضد این مسئله بود و اجازه نداد که عبدالله ابن عمر که یکی از ماشاءالله که نگاه کنید برید تاریخ رو بخونید، ایشون رو اجازه نداد که ایشون هشدار داده بود که ایشون جانشین نشه و تو خلافای راشدین هیچ کسی این کار رو انجام نداد. یعنی ضد موروثی، یعنی جمهور مردمان بیان بتونن ارزم به حضور شما حکومت رو انتخاب کنن، چه مستقیم چه غیر مستقیم. حالا اصل ویژگی هاش چیه؟ ویژگی هاش اینه که غیر موروثی بودن حکومته. نگاه کنید جمهوری سیستمه. آیا خب حالا مجتبی خامنه‌ای اومد جوی جای آقای علی خامنه‌ای، خب شد موروثی، یعنی جمهوری هم بی‌معنا شد. چرا؟ چون یک حزب ایدئولوژیک اومد شد سیستم. مواظب باشید دوباره این کلاه سر ما نره. جاویدها نیان دیگه بشن سیستم. دموکراسی، حقوق بشر، این مفاهیم بیاد بشه سیستم، قانون بشه،
قانون همه رو مهار کنه. در غیر این صورت آش همان آش و کاسه همان کاسه خواهد بود. اون وقت از ماست که بر ماست. خب یعنی غیر موروثی باشه، مثل فرانسه مثلا، مثل جاهای دیگه. ولی ایران چی شد؟ مجتبی خامنه‌ای جای علی خامنه‌ای رو گرفت. یعنی جمهوری هم بی‌معنی بود، مثل همون اسلامی که درو گفتم، اصلا اسلام نیست، هر چیزی میتونه باشه به جز اسلام. منشأ قدرت چیه؟ مثل دموکراسی میگه منشأ قدرت مردم هستن. انتخابات آزاد و قانون اساسی و به هر حال حاکمیت ملی از این مسائل و مفاهیم هست. بعد محدود بودن قدرت حکومت هست. چطور؟ اینو من نمیپسندم این شیوه تعریف رو، بلکه قانون دیگه اونجا، مثل یک سیستم دموکراتیک عادتا در بطن جمهوریت هم دموکراسی وجود داره، اگر درست باشه، اگر کلاهبرداری نکنه، مثل نظام خمینی، مثل کجا بود یک کشوری، دا اسمشو نمیبرم، ولی خیلی اسم، این همه اسم رو یدک کشیده بود، نگاه میکردی تو سیستم حکمرانیش هیچ کدوم از این اسما نبود. خب و عرضم به حضور شما انواع مختلفی رو داره. جمهوری پارلمانی رو داریم، مثلا خود آلمان جمهوری پارلمانیه، ایتالیا یک جمهوری پارلمانیه. جمهوری ریاستی رو داریم مثل امریکا. امریکا جمهوری ریاستیه. متفاوتش اینه مثلا جمهوری ریاستی رئیس جمهور هم نخست وزیر همه کاره کشوره، یعنی قدرت دستشه. جمهوری های نیمه ریاستی رو هم داری، مثل فرانسه مثلا، این نخست وزیر داره فرانسه، ماکرون نمیتونه هر کاری انجام بده، قدرت تقسیم میشه با نخست وزیرش، و نخست وزیر البته خودش میتونه تعیین کنه و معرفیش کنه، نه تعیینش کنه. و البته جمهوری به معنی دموکراسی هم نیست، به معنی دموکراسی کامل نیست الزاما، و میتونه بسیار خطرناک باشه، قدرت رو در قبضه کنه. اگر ایدئولوژیک بشه خب دیگه تنها اسم میمونه و هیچی هم نمیمونه. حالا یک کمی وقتم مونده ولی من نمیرسم، میخوام به نظام پادشاهی برسم، صحبت کنم انواع پادشاهی رو، ولی سعی میکنیم برسیم. بله میریم نظام پادشاهی رو. خب پادشاهی هم انواع داره. پادشاهی مطلقه، این پادشاهی مطلقه رو دیگه قبل از سال 50 پادشاهی مطلقه بود تقریبا. مشروطه رو زدن دوباره، خب شد پادشاهی مطلقه، و این خیلی خطرناک. این یعنی فرعونیسم، این یعنی استبداد محض، این یعنی تمام کشورهایی که حالا پیشرفته هستن از این با این خداحافظی کردن. حالا دیگه خیلی نمیدونم کسایی که میخوان این سیستم دوباره درست بشه، یا خود متعلق به قوم خاصی هن که میخوان دیگه این قوم بر ایران بخواد هجمونش نمیدونم باشه، این خواب و خیال، یعنی دیگران رو زیر بگیری، یا دیگه نمیدونم مصالح مادیه و بیشتر به نظرم مصالح مادی باشه، چون حتی در میان زیاد آزادی خواهان فارس که اصلا اجازه نمیدن خودشون چنین چیزی باشه. پادشاهی مشروطه هم هستش. پادشاهی مشروطه انتخابات آزاد داره، احزاب داره، پارلمان داره، و پادشاهی پارلمانی هم وجود داره که سمبولیک بیشتر مثل سوئد. حالا من میخوام برم وارد سوئد بشم، حقیقتا خودم از سوئدم، چون خیلی این به رخ بنده داده شده که خودتو در یه سیستم پادشاهی زندگی میکنی، طرف اصلا سطح علمیش اینقدر پایینه، خب دیگه آدم مجبور میشه بیاد این رو بهش بگه. هرچند من تو برنامه هم هی میگفتم برید دست 50 قانون اساسی رو بخونید، تا اینم شنیده بودین اطرافی که برای بنده پیام میدن گاه و بیگاهی، که نمیدونن، خیال میکنن که میتونن مثلا میخوام منو بخرن. این نمیشه، اینو فراموشش کنید. اما اتاق فرمان این عکسایی رو که من فرستادم، حالا اصل ماشاءالله این پیام‌های خصوصیتون من نمیتونم اینجا جواب بدم، عرضم به حضور شما. بریم اتاق فرمان. اون نمیدونم حالا تصویر رو به من دادید، تصویر رو به من بدید تو تیمز، اگر دادید این رو بگید. البته نمیدونم دادید ندادید تصویر رو، من ندارم احساس میکنم اینجا، چرا پیداشم نمی کنم نمیدونم. خب به هر حال بله، خب بریم این سریعا این رو سیستم پادشاهی کشورهای اروپایی رو من براتون خدمتتون عرض کردم. یعنی از مملکه، از بریتانیای کبیر صحبت کردیم. بریتانیای کبیر این پادشاهیش گفت برید اسکاتلندیا، خیلی سرمون رو به در نیارید، میخواید مستقل بشید، این حزب استقلال طلبتون برید خودتون آقا جان، بودجه‌ش هم با ما، خب برید بذارید این رفراندومتون بذارید ببینید چه کار میکنید. رفتن رفراندوم رو گذاشتن. ببخشید من سرمو اینجا پایین آوردم، میخوام این عکس‌ها رو پیدا کنم که با هم بریم جلو.
بخونیم. و مردم گفتن نه من نمیخوام جدا بشیم. چرا جدا بشیم؟ همه تازه اسکاتلندی ها، من با بعضی ها صحبت کردم که اونجا هم زندگی میکنم و یه همکاری هم اتفاقا داشتم که سفر کرده بود اینجا. 2 تا همکار، هر دو تاشون در مردم اینجا هستن. یک روانپزشک، روانشناس و یکی دیگه نمیدونم فارسی تحصیلاتش چی میشه. رفته بود اونجا. گفتن خب این اسکاتلندی ها، من خودم نرفتم اونجا، گفتم این اسکاتلندی ها مگر زبانشون با اینا فرق نه؟ فرهنگ خیلی فرق نمیکنه. خب فرهنگشون نه. خب یه تفاوت‌هایی دارن، ولی اگر خیلی چیز کنی، نگاه کنی، میبینی که احساس میکنی نه یه ملتن مثلا. ولی با این وجود این پادشاهی بریتانیا کبیر که خیلی اونجا پادشاهی احترام خاص خودش داره. حالا بریم سوئد. اتاق فرمان بذارید، عکس اول رو بذارید. من میخوام قانون اساسی اول سوئد رو بخونم در مورد سیستم پادشاهی. اگر هرچند اینجا هم به هر حال دیگه پادشاهی اینجا فقط سیمبولیک هزینه برای مردم و حکومت داره، سیستم داره. ولی نگاه کنید پادشاهی سوئد رو، کلاه سرتون نره. ببینید این پادشاهی که میگن همینه، یا طرف با دفترچه اصرار اومده تمام شورای نگهبان و چی نشده همه رو قبضه کرده، ولی یه فقیه فقط اسمش فرق میکنه، کراوات هم زده، ریشش هم زده، میگه دموکراسی و حقوق بشر. یه خمینی دیگه هستش. نگاه کن این قانون اساسی رو تو بیا تو دفترچه اصرارت بیار، بهش اعتراف کن. من شخصا میشم همین جریان. ببینم جرأت میکنی. عکسو گذاشتید رو اتاق فرمان. من سوئدیشو آوردم و فارسیش هم زیرش آورده. بند اول رو نگاه کنید از فصل 5 قانون اساسی سوئد. میگه پادشاه یا ملکه‌ای که مطابق قانون جانشینی سلطنت بر تخت سوئد قرار دارد رئیس کشوره. خب حالا میگه نگاه کن رئیس کشور. خب بریم عکس دوم اتاق فرمان. خب این چه کار میکنه؟ رئیس کشور، این رئیس کشور یادتون نره، رئیس کشور بعد از امور کشور آگاه نگه داشته بشه. خب دولت در صورت نیاز در شورای به ریاست رئیس کشور تشکیل جلسه میده. خب حالا هیاهوشن بلند میشه. نگاه کن، بعد رئیس کشور آگاه باشه، دولت باش مشورت کنه و عرضم به حضور شما تشکیل جلسه بده. خب بریم بند سوم. تغییر دولت در شورای ویژه در حضور رئیس کشور انجام می شود یا اگر او مانعی داشته باشد در حضور رئیس پارلمان، نخست وزیر در این شورا اعلام می کند که چه وزیرهای عضو دولت هستند. نگاه کنید کم کم شروع شد. نخست وزیر وزیراش رو معرفی میکنه و این تغییر دولت هم از راه انتخابات. یادمون نره، حالا من بندهای قبلی رو نیاوردم، این انتخابات آزاد، احزاب میان کاندیداهای خودش رو معرفی میکنن، هر حزبی برنده شد یا چند حزب با هم ائتلاف درست میکنن. نخست وزیر همه کار است و پادشاه حق نداره هیچ دستبردی رو در این مسئله داشته باشه. بریم بند 4 رو نگاه کنیم. این یکی از کارهای اساسیشه. شما راضی هستی بری اونجا؟ خودش گفت آقای رضا پهلوی این چه کاریه؟ من برم یه کاغذ سعدآباد بشینم و بعد نخست وزیر بیاد یک متنی رو برام بذاره و برم اونجا تو پارلمان رو افتتاح کنم، بخونم و بیام خونه منتظر باشم تا سال دیگه؟ آره همینه. امور سیاسی کشور باید به دست احزاب سپرده بشه. این پادشاهی سوئده. رئیس کشور برای افتتاح نشست سالانه پارلمان دعوت میشه. خب در این جلسه نخست وزیر بیانیه دولت رو ارائه میکنه مگر آنکه دلایل ویژه باشه. تازه اونجا هم دیگه نمیذارن هر حرفی رو بزنه. دیدید قانونه، اینجا قانونه. سیستم رو یادمون نره، ما به سیستم نیاز داریم. به حکومت میاد میره. طرف میخواد بیاد بشه سیستم، طرف میخواد بیاد بشه سیستم، مثل خمینی، مثل مائو، مثل انور خوجه، مثل پولپوت. نام و نشان و بطن ایدئولوژیکشون فرق میکنه اما خروجیشون یکیه، استحمار و استبداد. خب بند 5 اتاق فرمان همراهی میکنید. بند 5 اگر پادشاه یا ملکه که رئیس کشور از نتواند وظایف خود را انجام دهد مطابق قانون جانشینی عضو دیگری از خاندان سلطنتی به نوع نایب السلطنه مقدم انجام میشه. کارش چی بود؟ میره اونجا پارلمان افتتاح میکنه، متن رئیس جمهوری میخونه. خب بریم دوباره جلو. 6 اگر خاندان سلطنتی منقلب شد، پارلمان شخصی را به عنوان نایب السلطنه انتخاب می‌کند تا موقتا وظایف رئیس کشور انجام شد. پارلمان همزمان یک جانشین برای او نیز انتخاب می‌کند. خب جانشین یادمون نره وظیفه اصلیش این بود. خب
دوباره میریم هنگامی که هیچ شخصی واجد شرایط طبق مواد 5 یا 6 نتواند انجام وظیفه کند، پارلمان میتواند فردی را که به عنوان نایب سلطنه موقت انتخاب کند تا وظایف وظایف رئیس کشور یادمون نره. من این بندهای دیگر رو نیاوردم ولی میارم انشالله که رئیس کشور فقط میره پارلمان نطقی رو انجام میده، غیر از این هیچی نیست. خب بند پایانی: پادشاه یا ملکه را نمیتوان به دلیل اعمالش تحت پیگرد قضایی قرار داد، ولی اگر اعمال غیر قانونی انجام داده باشه این شدنی هست. ولی اینجا بعضی از کارها رو میشه ازش گذشت کرد، ولی من تو رسانه ها دیدم و خیلی مسائل زیادی رو، حتی یه بار سرعت زیاد حرکت کرده بود، خب جریمش کرده بودن و یک رسانه اینجا آزاده و یک کارهایی رو یک رسانه یک انعکاسی رو داشت که آدم دیگه خجالت میکشید حقیقتا. خب حالا مسئله اینه، آیا شما راضی هستید که این رئیس کشوری که میخواید داشته باشید سیمبولیک باشه، در امور سیاسی دخالت نکنه و تنها کارش اینه بیاد پارلمان رو افتتاح کنه و بره و دیگه حکومت رو مثل سوئد احزاب سیاسی میان کاندیداشون رو معرفی میکنن و عرضم به حضور شما حکومت رو حسب خروجی انتخابات حزب یا چند حزب اختلاف پیدا میکنن، حکومت رو تشکیل میدن، پارلمان هم نظارت میکنه هم قانون رو میتونه تشریع کنه، قانون رو تغییر بده حسب نیاز و عرضم به حضور شما 4 سال که تموم میشه دوباره همین پروسه شروع میشه. و در مورد قسمت دیگری از قانون اساسی سوئد است، انشاءالله برنامه آینده میارم، پادشاه هیچ حقی رو در مسائل سیاسی سوئد سیستم سیاسی نداره. این بند رو هم خواهم آورد. خب شما راضی هستید یا میخواید دوباره بیایید یکی رو اونجا بشونید به هر حال بشه سیستم؟ و اگر این کار رو انجام بدیم چی میشه؟ اگر این کار رو انجام بدیم وضعیت میشه خب میشه آش میشه همان آش و کاسه میشه همان کاسه. حالا در سیستم های فدرال آزاد دموکراتیک، کسایی که فدرالیسم رو به عنوان عرضم به حضور شما تجزیه معرفی میکنن، گفتیم که حتی در سیستم پادشاهی هم که بود تقریبا نمیدونم کنفدرال است. تو مملکت بریتانیای کبیر اصلا کنفدرالیسم، اسکاتلند خودش مستقل تقریبا مثلا، و ایرلند شمالی هم خودش هم دارای یک نوع اختیارات بسیار وسیعیه، یعنی تقریبا سیمبولیک و در بعد فرهنگی احترام خاصی برای پادشاه هست، غیر از این نیست و نمایندگی میکنه کشور رو در بعضی از کلان مسائل، اما تصمیم گیری سیاسی حق نداره تصمیم گیری سیاسی داشته باشه. خب حالا بریم نمونه دیگری از این کشورهای آزاد دموکراتیک رو، کانادا رو بیارید. کانادا که این عکس رو بذارید اتاق فرمان. بله این کدومه؟ این کوبک، این استان یا خود اقلیم بهتر بگیم، اقلیم کوبک فرانسه هستش. بزرگترین شهرش هم به نظرم مونتراله اگر درست تلفظ کنم، تو زندگی اونجا نرفتم ولی دوستانی اونجا هستن ولی معلومات دقیقه. خب کشور کانادا تقریبا 37 میلیونه، یکی از کشورهای پهناوره به سبب اینکه بعضی از مساحات خشکیش به قطب شمال نزدیک قابل سکونت نیست و این کوبک، اقلیم کوبکش هم فرانسوی هستن، زبانشون فرانسویه و عرضم به حضورتون اونجا تازگی ها من یک کلیپی رو دیدم جالب بود، یادم رفت این کلیپ هم بذارم. مثل اسکاتلندی ها اینجا حکومت هم فدراله، تقسیم قدرت شده، این اقلیم خب خصوصیات خاص خودش رو داره و عرضم به حضور شما حسب خصوصیات خاص خودش حکومت فدرال سعی میکنه این خصوصیات محترم شمرده بشه. و اینجا اگر نگاه کنید این استان رو، این شهر مونترال یک حزبی بوده اونجا، من این کلیپ رو یادم رفت بفرستم، ولی آزادانه داشت کار میکرد برای استقلال این اقلیم چیز میکرد، تبلیغ میکرد. کشور کانادا هم خب یکی از کشورهایی است که بسیاری اونجا زندگی میکنن از هموطنان ما، هرچند متاسفانه برخوردی شد یکی از ایرانیان اونجا کشته شد و یک جریانی هم متهمه
و این شوخی بردار نیست. این جریان هیچی نشده، اونجا داره مردم رو میکشه. خب حالا بیاد قدرت بگیره، روی خمینی، روی سیاه خمینی رو دیگه سفید میکنه. خب اونجا اومد تو این شهر چیکار کردین؟ حزب خیلی آزادانه، من کلیپ رو دیدم، برای بعضی از دوستانم فرستادم، داشت برای استقلال چیز میکرد، تبلیغ میکرد. کسی هم نمیگفت تو چه کاره ای. اقلیمی که خودش 7 میلیون نفر داره، از 37 میلیون فرانسوی زبان و بزرگترین شهرشون هم مونتراله. خب کشورهایی که پیشرفته شدن، همین کشور کانادایی که خیلی به قطب شمال نزدیکه، ولی بسیاری از هموطنان ما اونجا زندگی میکنن و احساس میکنن که کرامتشون هم حفظ میشه، حقوقشون رعایت میشه. عرضم به حضور شما خب آزادن، مثل انسان میتونن زندگی کنن هر طور که دلشون میخواد. خب چرا نمیخوان این فرمول کانادا در ایران عملی بشه؟ و دیگر خدمت شما عرض کنم، چرا نمیخواید مثلا همین سیستم سوئد، اگر پادشاهی خواهید، سیستم سوئد، سیستم بریتانیای کبیر، سیستم شمایی که پادشاهی خواهید میگم، سیستم اسپانیا، چرا نمیخواید؟ برید کاتالون رو نگاه کنید، یه اقلیم دیگری هست، باسک رو نگاه کنید. باسک یه منطقه از بین فرانسه و اسپانیا تقسیم شده. چرا نمیخواید مثلا؟ شمایی که جمهوری خواه هستید، چرا نمیخواید جمهوری فدرال سوئیس رو ما داشته باشیم؟ اینها رو من چرا میگم؟ چون واقعیت یه چیزی رو میگه. واقعیت ما، کشور ما مثل این کشورها متنوع کثیر الملله، تنوع ملیتی درشه. خب تو بعد فرمولی، وقتی که تو میری پیش پزشک، خب پزشک آزمایشاش رو نگاه میکنه، آزمایشات رو میگیره، نگاه میکنه، حسب داده هایی که داره دارو تجویز میکنه دیگه. خب کشور ما هم وضعیتش اینه. فرمول سیاسی تو برای این کشور چیه؟ هی میخوای هپروتی باشی، از کبیر و صغیر صحبت کنی و این وضعیت رو ادامه بدین؟ اینطور نمیشه. این توپ در میدان شماست. چرا نمیخواید کشور مثل بریتانیای کبیر باشه، مثل سوئد باشه اگر پادشاهی خواهید، مثل اسپانیایی باشه؟ اگر جمهوری خواهید چرا نمیخواید مثل جمهوری فدرال سوئیس باشه؟ اصلا پادشاهی خواهید چرا نمیخواید مثل بلژیک باشه؟ خود پایتختش 2 زبانه هستش. خب وقت روی پایانه. به امید آن که ما به اون درجه از رشد و هوشیاری برسیم که ایرانی رو بسازیم به خانه امنی برای همه ایرانیان تبدیل بشه، و این رو هم باید بدونیم خودمون که این الله لا یغیر ما بقوم حتی یغیروا ما بانفسهم. این رو اگر میخوایم بسازیم باید با هم بسازیم، با یک نگاه انسانی، عدالتمندش و اکادمیک. تا برنامه آینده همه شما رو به خداوند متعال میسپارم. وقت خوشی رو داشته باشید. خدا نگهدار.